بریم یه غذای 3 سوته درست کنیم که خیلی سریع آماده میشه، خیلی هم مقویه. این غذای گیاهی بدون گوشت اونقدر لذیذه که چند تا کاسه هم ازش بخوری از خوشمزگیش سیر نمیشی. این غذای تابستونی انقدر خوش‌طعمه که هر آدمی عاشق طعم و مزه‌ش میشه. کله جوش سنتی و خوش‌طعم. سلام، به کانال ما خوش اومدین. من این غذا رو به روش مامانم درست میکنم. اول پیازامون رو ریز خورد میکنیم. 2 عدد پیاز کوچیک داریم. گفتم به روش مامانم، پس تخته نداریم. مامانم همیشه اینجوری پیازا رو خورد میکنه. خیلی ساده و راحت. راستی زمانهای قدیم اصلا مردم برای آشپزی خورد کردن مواد غذاییشون رو از تخته استفاده میکردن. پیازامون رو توی تابه که روغن ریختیم و داغ شده میریزیم. تا پیازامون تفت میخوره و سبک میشه بریم 2 حبه سیرمون رو آماده کنیم. خب مامان جون من سیرم اینجوری خورد و له میکنه. داخل یه حبنگ میندازه و یکم نمک میزنه و له میکنه. دوستان با سابسکرایب ما رو خوشحال کنین و همراهمون باشین و با لایکای قشنگتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. خب سیرمون آماده شد. بریم به پیازمون که سبک شدن اضافه کنیم. حالا نصف قاشق چایخوری زردچوبه به پیازمون اضافه میکنیم. فلفل سیاه. یکم تفت میدیم. الان 1 قاشق غذاخوری آرد به پیازمون میزنیم. یکم مخلوط میکنیم. و گردو خرد شدمون رو اضافه میکنیم. اگه مثل من گردو توی غذا دوست دارید میتونید مقدارش رو یکم زیاد کنید. اندازه گردو به خودتون بستگی داره. 1 قاشق غذاخوری نعنا خشک میریزیم و یه همه کوچیک میزنیم. حواستون باشه که زیاد تفت ندید که نعنا تلخ بشه. حالا 300 گرم کشک رو که با آب رقیق کردیم و اضافه میکنیم. این مرحله حتما باید حرارت ملایم باشه وگرنه ممکنه کشک ببره و غذاتون خراب بشه. اینجا یکم نمک اضافه میکنیم. چون کشک خودش نمک داره اول غذاتون رو تست کنید بعد نمک بزنید. مامانم همیشه موادش رو چشمی میریزه و اصلا چیزی به اسم مقدار و اندازه نداره. و جالب اینجاست همیشه همه چیز اندازه است و یه غذای عالی درست میکنه. میذاریم تا جا بیفته. و تمام، کله جوش یا کالجوش ما آماده است. بسیار خوشمزه و مقوی و بی‌نظیره. یه بار امتحانش کن. یه غذای سنتی که خدمت زیادی هم داره. خیلیا این غذا رو با سبزی یا پیاز میخورن. ولی مامانم همیشه کنار این غذا خرما می آورد و ما از بچگی همیشه کله جوش رو با خرما میخوریم. به نظرم با خرما طعمش 1000 برابر میشه. جنوبی‌ها مخصوصا هرمزگانی‌ها میدونن چی میگم. حتما یه بار با خرما امتحانش کن. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان‌ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشین. نوش جانتون.